چند روز پیش یکی از شما برای من این گلدون رو فرستاد و ازم خواست که آموزشش رو براتون بذارم. امروز تصمیم گرفتم تو این ویدیو از صفر تا صد ساخت بدنش رو بهتون یاد بدم. سلام، من بهنازم. اینجا کانال بهوارته. اگه به آموزش‌های سفالگری علاقه دارین و دوست دارین توی خونه تجربه سفالگری با دست رو داشته باشین، پیشنهاد می‌کنم حتما کانال من رو به سر بزنین، ویدیوهای قبلی رو ببینین و اگه دوست داشتین کانال رو سابسکرایب کنین. بریم شروع کنیم ببینیم امروز برای ساخت بدنه این گلدون مینیمال باید از کجا و چجوری شروع کنیم. برای ساختن این گلدون اگه بخوایم یه الگوی کلی ازش بکشیم 2 تا هلال ما نیاز داریم که این 2 تا باید به تکنیک اسلپ برش داده بشه و یه نواری بینشون قرار میگیره و برای قسمت بالاش هم یه رینگی قرار میگیره که اون جای گلدون ها یا حالا یه جای اودشه. و وقتی که میخواین برش ها رو بدین 2 تا الگوی این شکلی نیاز دارین. یه دونه نوار کشیده میخواین که در واقع این قسمت قرار میگیره و به اینجا وصل میشه. من اینو کشیدم که بتونین بهتر متوجه بشین. و برای ساختنش از گل سفال من میخوام استفاده بکنم. شما میتونین از خمیر مجسمه هوا خشک استفاده بکنین. تو ویدیوهای قبلی به صورت کامل بهتون توضیح دادم خمیر از چه برندی تهیه کنین، گل بهتره یا خمیر بهتره. میتونین ویدیوهای قبلی رو ببینین حتما. حالا توی دیسکریپشن هم براتون مجدد میذارم. اینجا اول از همه باید ورز بدین، بافتش یک دست بشه و بعد با استفاده از وردنه گلتون رو پهن کنین. قطری که با وردنه کارتون رو پهن میکنین بهتره که زیاد باشه، به خاطر اینکه بعدش میخوام روی بافت روش اون رنگین کمانا رو به صورت راه راه پیاده بکنیم. خیلی نازک نگیرین، حداقل 1 سانت بگیرین که بتونین بعدا راحت روش کار کنین و ایستایی داشته باشه و کارتون هم خیلی نازک نشه. حالا شروع میکنیم این الگوهایی که کشیدیم رو روی گل پیاده میکنیم و حالا یا روی خمیرتون پیاده میکنین و بعد برش میدین که در واقع با همین تکنیک اسلپ میشه. به این تکنیک میگن تکنیک اسلپ که تو ویدیوهای قبلی بهتون توضیح دادم. 2 تا هلال رو شما برش میدین و یه نواری که بین این 2 تا قرار میگیره. وقتی برش دادین باید با همدیگه متصلشون کنیم که توی ادامه ویدیو بهتون نشون میدم با چه روشی میتونین به همدیگه متصلشون کنین. برای اینکه اتصال این 2 تا قسمت ها به هم دیگه بهتر باشه شما باید خراش بدین و چسب گل بزنین و ایستاییش باید به این صورت باشه که میتونین هم کف کارتون رو بزنین روی زمین و اون ضلع در واقع مربعی و نواری که قرار بهش وصل کنین رو روی اون قرار بدین. هم میتونین به صورت ایستاده این کار رو انجام بدین. اگر که براتون راحت ایستاده انجامش بدین و میتونین براش یه پایه هم بذارین. با یک کارتون با یه جعبه دیگه کنارش بذارین که به واسطه اون کارتون نیفته و بعد راحت‌تر بتونین روش کار کنین. چسب گل رو هم با همون خمیر مجسمه هم میتونین بسازین. یه مقداری آب باید ترکیب کنین با خمیرتون تا حالت چسب بشه و خیلی غلیظ بشه و اون در واقع خاصیت چسبندگی بالایی داره. به عنوان چسب گل ما استفاده میکنیم به این صورت که 2 تا سطر رو خراش میدیم، لبه اون قسمتی که میخواد به هم وصل بشه رو خراش میدیم، از اون چسبمون میزنیم و بعد فیدش میکنیم. برای اتصال بهتر داخل یا بیرونش میتونین یه مقداری گل اضافه تر به صورت کویل به حالت این شکلی که میبینین اضافه کنین که کارتون اتصالش بهتر باشه.
تو این قسمت برای اضافه کردن ضلع بعدی هلال میتونین براش یه پایه بذارین. داخل کارتون میتونین با یه ابر، اسفنج یا یه چیز دیگه‌ای که دم دستتون هست یه پایه بذارین که کارتون خیلی فرو رفتگی نداشته باشه و راحت‌تر بتونین کار کنین. هر جا احساس کردین که فرو رفتگی ایجاد شده یا حتی ترک خورده، به این صورت که می‌بینین گل میتونین اضافه کنین روی کارتون. یه تیکه خمیر یا گلتون رو نرم، به صورت خیلی نرم که با آب رقیق شده روی کار بذارین و فیدش کنین. از ضلع پایین کارمون که هنوز باز هست و داخلش رو بهش دسترسی داریم، میتونین فتیله اضافه تری دوباره متصل کنین به قسمت داخلی که اتصالش راحت‌تر و بهتر باشه. حواستون باشه اینجا به خاطر اینکه خیلی حرکت میدین کارتون رو ممکنه ترک بخوره. برای منم الان ترک خورده. اشکالی نداره اگر ترک خورد، میتونین ترک‌ها رو با اضافه کردن یه مقداری خمیر یا گل بیشتر بگیرینش و نذارین توی کارتون بمونه. بعد از این اتصالات تو مرحله آخر میتونین دوباره یه مقداری از اون چسبی که ساختین روی کارتون کامل بزنین تا این چسبندگیشو بیشتر کنه، از ترک خوردن کارتون هم جلوگیری میکنه، استحکام بیشتری هم به کار میده. حالا میریم سراغ ضلع پایینی کارمون که میخوایم کف گلدونمون رو بهش وصل کنیم. دوباره به یه نوار نیاز داریم. قبلش میتونیم یه نوار رو برداریم و به حالت رینگ در بیاریم برای قسمت دهانه ورودی در واقع گلدونمون. اون دهانه لبش قراره که یه نواری باشه که حالت رینگ داره. اون رینگ رو باید با حرکت دستتون به این صورت بسازین.
برای اتصال کف کار هم کارتون رو برعکس کنین و سعی کنین اینجا خیلی فشاری بهش وارد نکنین که ترک بخوره کارتون یا حالت دفرمه بشه. مثل روش‌های قبلی خراش بدین، چسب گل بزنین و بعد فید کنین. کف کارتون هم کاملا براش یه کفه میذارین که حالت دیگه گلدون کامل میشه. حالا میریم سراغ سوراخ کردن ورودی و دهانه گلدونمون. این قسمت داخلش رو یه دایره سوراخ میکنیم و خالی میکنیم و برای لبش هم اون رینگی که ساخته بودیم رو قرار میدیم. با روش‌های قبلی دقیقاً خراش میدین، چسب گل میزنین و بعد متصلش میکنین. برای اینکه اتصالش هم بهتر باشه یه رینگ خیلی کوچیکی دوباره بهش اضافه میکنین از گلتون و فید میکنین که این کاملا به بدنه متصل بشه. تقریبا بعد از نیم ساعت 40 دقیقه اجازه بدین گلتون به حالت چرمینه برسه. بعد با استفاده از این ابزارتون شروع کنین به تمیزکاری. تمیزکاری تو مرحله چرمینه انجام میشه. چرمینه به گلی گفته میشه که یه مقداری خشک شده اما کاملا خشک نشده ولی ایستایی خودش رو ایجاد شده براش، ایستاییشو داره و شما میتونین تمیزکاری ها و پرداخت های نهایی رو انجام بدین. مثلا میتونین خراش بدین روی کارتون و سطح کارتون رو صافتر کنین
میکنین و دقیقاً مثل شکلاتی که تراشیده میشه بافتش اینجوری میشه، انگار دارین شکلات رو میتراشین. یه بافت این شکلی باید داشته باشه. توی این مرحله بعد از اینکه تمیزکاریاشو انجام دادین میتونین حالا برین سراغ بافت رنگین کمانی که به صورت برجسته روش میخوایم اضافه بکنیم. یه سری شیارهای هلالی رو فقط باید روی کارتون ایجاد بکنین، عمقش رو هی بیشتر کنین و سعی کنین که لبه هر کدوم از کارا رو گرد کنین که این حالت برجسته بشه که بعدن که میخوایم نقاشی رنگین کمان رو کار کنیم این برجستگی دیده بشه. تو ویدیوهای قبلی یه آموزش گلدون دیگه هم من قبلا براتون گذاشته بودم که خیلی با این متفاوته، حالت کوزه‌ای داره. اگه دوست داشتین اون آموزش رو هم ببینین لینک ویدیوشو بالا براتون میذارم. همینطور اگر که اولین باره که دارین این ویدیوها رو تماشا میکنین و نمیدونین از کجا چجوری شروع کنین و چه متریالی تهیه کنین، لینک آموزشی که بالا براتون میذارم رو هم حتما ببینین. بعد هم کافیه با قلم مو و چسب گل تمیزکاری‌های نهاییش رو انجام بدید و بافتش رو نرمتر و تمیزتر کنید. خب الان باید اجازه بدین کارتون چرمینه بشه. چرمینه که شد در واقع به سمت خشک شدن میره. الانم تقریبا چرمینه شده. باید بذارین یک روز خشک بشه و وقتی که کاملا خشک شد و هیچ احساس خیس بودنی داخل کار حس نکردین باید برگردین و نقاشیش بکنین. تصمیم گرفتم ویدیوی نقاشی جداگانه براتون ضبط کنم تو جلسه بعدی و این جلسه رو تا اینجا به پایان برسونم که خیلی طولانی و خسته کننده نباشه. تا اینجا پس این بدنه رو داشته باشین و شما هم بسازینش تا برگردین تو ویدیوی بعدی که چند روز دیگه براتون میذارم نقاشیش رو هم با هم دیگه کار بکنیم. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه. از ساختن این گلدون امیدوارم لذت برده باشین. البته که این فقط گلدون نیست، میتونین به عنوان جای عوداتون هم استفاده کنین یا جامدادیش کنین. ابعادش رو میتونین تغییر بدین، کوچیک‌ترش کنین، بزرگترش کنین، بسته به اون کاربردی که میخواین براتون داشته باشه. ممنون که تا اینجا همراه هم بودین. خوشحال میشم که با حمایتتون از چنل، از ویدیوها به من انگیزه بدین. مرسی واقعا که لایک میکنین، کامنت میذارین و چنل رو سابسکرایب میکنین و به دوستاتون معرفی میکنین. تا جلسه بعدی که برمیگردیم و نقاشی رو کار میکنیم، فعلا خدافظ.